به نام خدا، عرض سلام، وقت بخیر خدمت شما همراهان عزیز. یکی از شایع‌ترین مراجعات ما در تمام طول سال، به ویژه فصول سرد سال، مراجعه به دلیل خورپف شبانه هست. امروز به 5 نکته در این رابطه اشاره خواهم داشت. نکته اول، خورپف شبانه برخلاف سایر شکایات معمولاً جزء مواردی هستش که توسط همراهان بیمار و یا همخوابه و به ویژه همسر بیمار مورد توجه قرار میگیره، چرا که خود فرد متوجه خورپف خودش نیست و این موضوع زمانی اهمیت بیشتری پیدا میکنه که علاوه بر ایجاد یک صدای ناهنجار که همون خورپف باشه، خواب بیمار و خورپف بیمار همراه با توقف تنفس و یا آپنه باشه. در این شرایط علاوه بر اطرافیان، بیمار هم به دلیل افزایش احتمال ابتلا به فشار خون بالا، چربی خون بالا، قند خون بالا و حتی به دلیل افزایش احتمال مرگ ناگهانی متأثر میشه، اما باز هم در این شرایط متوجه وضعیت خودش نیستش. دومین نکته و در واقع توصیه ما، توصیه به اصلاح پوزیشن هستش، چرا که پوزیشن تاق‌باز و یا خوابیده به پشت منجر به تشدید خورپف خواهد شد. سومین نکته و توصیه ما، توصیه به اجتناب از مصرف داروهای خواب‌آور و آرامبخش و همچنین مصرف الکل قبل از خواب هستش. چهارمین توصیه به اجتناب از خستگی مفرط و داشتن در واقع یک برنامه خواب منظم هست، چرا که خستگی مفرط و نداشتن برنامه منظم منجر به خواب عمیق و افزایش احتمال ایجاد خورپف خواهد شد. آخرین توصیه ما توصیه به کاهش وزن هستش، به ویژه افرادی که دچار اضافه وزن و یا چاقی مفرط واضح هستند. با کاهش وزنشون در واقع میتونن این موضوع خورپف شبانه رو تقریبا به طور کامل برطرف بکنن و اگر زمانی متخصص مربوطه تصمیم به جراحی برای شما بگیره، اولین جراحی اقدام به جراحی کاهش وزن هستش و بعد از اون همکاران متخصص گوش حلق و بینی در رابطه با جراحی‌های حلق اقدامات لازم رو انجام خواهند داد. برای شما آرزوی سلامتی و موفقیت دارم.